چیکار کنم خدای عزیزم؟ همه از فکر نمیکنه که میشون من دلاغ میای گیلا چای ما هم چادر لکه خو سرخو میکنه برو بخیر. خوار زنگ زنه مادر زنگ زنه بابا جان بفهمیم همین هم با شوز خونه داره دیگه. چی بگی؟ اوقات خود تلخ کنی میگم سکو که آدم بد اخلاقی بخور. چیزی هم نگی از خوبی تو سو استفاده میکنه. خیلی خوش آمدین. خوش آمدین. و علیکم. منتظر نباشی. یعنی اگه زن چیزی هم بگم بد تو میای نگم هم با او خدا میتاقم باده شده دیگه سر دل. چرا شده؟ آخه چری نداره تو که به می هفته که می 7 روز یک روز خدا تو به خونه نی که میبیام تو ببینم گیلا چای به پیش میبیاری بگذری. هم مادر ما چه کار خوار ما چه کار فلانگک چه کار بابا جان همونا دیگه کسی نیه کم شاتک ملتونی کم گپ بشه مگه چاده خو ضبط کنی. خب خواه ببرن که بده نواسه خود سیسمینی بخره به من گفتم بیا بریم. خب من خودی برفتم هر سر عقل داره. خب تو مثلا نمیگی که شوی دارم به خونم اون مونده علاق میای همین فکر نمیکنی؟ خانه میرم به شما چای میارم جیگرم. چی چای میارم؟ هم چای میارم تو گپا من اول گوش کش. جواب بر قانع کننده بده. مادر تو نمیتونه سیکه برای خود سیسمینی و نواسه خوبستانه. نه دیگه مادرم که نمیشد برام گفتم من دیگه خوراتو چه نمیده. خب اونا بس احترام به شو خدا رو هم بس خلاص. من احترام به شما دارم. نه داری دیگه اگه دیشته بشی خب به گپ من میکنی. روزی که اگه مشکلی خدای نخواسته مادر تو مریضه یا خواهر تو مریضه من تو نمیگردونم. ولی این که دیگه من لک و تک میشه میره سیسمونی مستونه یا میشه میمون آماده بس خلاص تو برو خدینا کمک کو یا به چکارک فلانک به خدا دیگه منم بخیر اوقات متلخ کردی زن. خواهر میرم به شما چای بیارم. ایتا نمیشه به خدا مجبورم یک تصمیم بگیرم. ایه و تلخی هم برابر نمیه. امروز صبح یک چیزی بگم یک چیزی هم به دهن مخاکت پس از این بیتر یک تصمیم خاصی بگیرم. راه اینه که خدای عزیزم کم اوقات متلخ میشه اخوانه بیروزم. برم به بیرون. برم حداقل 2 کیلومتر به خود پیاده روی کنم هم ورزشی میشه هم حساب راحت میشه. چیکار کنم؟ با تلخی هم برابر نمیای. این هم راست میگه. مادر یه زنگ بزنه چیکار کنم؟ چی بگم؟ همین چای بخوریم میشه جان شما. میگم خانم جان. بله. سعی کن یک چیزی میگم. چی؟ من دیگه به خدا خوش ندارم که به تو از گل نازکتر بگم. خوش دارم مثلا همیشه جان و جیگر بگم برای خب. ولی گاهی وقتا این کارا میشه اوقات متلخ میشه. ولی از این لحظه تصمیم گرفتم که دیگه همین اوقات تلخی یک قرار بگذارم. همین بعضی اوقات متلخ میشه بخوام خونه بیروشم برم. قراره که خود 10 دقیقه گم کنم یک 2 کیلومتر برم پیاده روی کنم. هم اعصاب من راحت شه هم برای من ورزش میشه. یعنی این تصمیم گرفتی که از بعد حساب شما خراب شه بریم بیرون ورزش کنی؟ آزن از اینکه بشینم به خونه پیش تو اینجا جنجال کنم اوقات تلخی کنم بیرون میشم 1-2 کیلومتر راه میرم هم به صحت ما فایده داره هم حساب ما آروم میشه هم میگه عقل سلیم در بدن سالم. آفرین خیلی خوب کاریه که شما حساب شما خراب بشه میریم ورزش میکنیم. خیلی خوب کاری میکنیم به خدا. حساب من اقلا به خونه آرومه. یعنی ما برم حساب تو آروم ها؟ هم چای تو رمون مازی که اوقات تلخی کنم. آره کجا میری؟ با قبرستان میرم بگم دست حساب ما خرابه میرم که ورزش کنم. یعنی حساب شما خرابه؟ مازی خرابه؟ روی 180 تای. خوبه بریم بخیر بریم. به خدا خوب تصمیم گرفته. مرد عاقل به این میگه. 1 ماه شده هم ورزش میکنه هم بدن سالمه هم اندامی خوب شده هم مقبول و شفاف شده. خدا خوب تصمیم گرفته. یا الله خوب کجایی؟ بفرمایید برو. سلام خوبین. سلام خوبین سلامتی. چه خوشحالی. خوب هستی؟ خیلی خوش آمدی. سلامت باشی. بیشترین. الحمدلله. بیشترین دیگه خانواده همه فامیل خوبه. شکر الحمدلله همه خوشحال و شاد و شنگول معلوم میشی خوبه. چیکار کنم خوبه دیگه چه کاره؟ میگم خیلی شادی همیتش. چرا شما شاد نیست؟ شما چیکار شده؟ نه چی شدی؟ چرا؟ خود زن خود جنگ کردم از خونه بزدم بیر. خب از خونه بزدی بیری چی بیاری اینجا؟
خب بیامدم که دم دل مغلط چه خودی تو 4 کلمه بگم خودی از او گپ زده نمیشه تا میگم بیا به خودی هم 4 کلمه گپ بزنیم باز یک چیزی پیش میکشه یا پیران من هستم یا من طلا ندارم بیا یک بونی با یک شریعت و جنگ شروع میکنه که من مجبور میشم از خونه بزنم مرا خب اگر تا میشه گپا میزنه نه شیمه یک بگی چی یاد بگیرم یک ماه یک شیمه این جنجال خود من نداره اصلا نمیگه نکوبشینیه آفرین بزو اشتیر تربیه کردی قراره که میره ورزش میکنه اما اعصاب خراب میشه از خونه میزنه بیرون 2 کیلومتر پیاده میره هم مقبول شده هم شفاف شده خب پس این رقم شفاف و سرال شده خب اعصابی که خراب میشه میره به پیاده روی که هم ورزششه هم اعصابی آروم شه خب دیگه همین عادت کرده که می بخونه میایه همین پس بده پیاده روی نمیگذاره که اعصاب خراب شه میره بده حالا پس کجایه؟ حالا که برفته به پیاده روی به ورزش کار خوبی به جای کرده حالا خوب شد هم ورزش هم آسایش هم اعصابی و آروم کار به جای کردی دو مدمه خب دیگه هم که مبریک شده هم اندام خوب شده هم مقبول و شفاف شده خوب دومادش دن خوبی خوب سلامت جان شما جوره خیلی خوش آمدین خدا جونه چی گپای نام خدا اشته و کمر بریک و ایتم قلمی شدیم وقت مایکن شدیم سرخ و سفید و سرال خوب تصمیمی گرفتیم اشته نه تصمیم خوبه یعنی من مگر به فکر همی کار باشم یعنی خوشی بیره خوب خود ما دیر فهمید اگر ما چند سال جلوتر همین فکر رو میکردم یعنی حالا به شما بگم ایت الف 13 رو بیرون میشد راست میگی خیلی یک فکر به جای شد همین تو ناسند یک دم کلمه دار زد ای برفت تو که سیسمونیا مواسه خوار خور خده وستونه بس خلاص بفهم کلمه خودم یک دم گفتم ای بچه از اینکه اوقات خود تلخ کنی زن یک چیزی بگه تو یک چیزی بگی اوقات تلخی بشه پس بزن به بیرو همین مزه که کلمه خراب میشد میرفتم کوشگاه باخ میکردم میرفتم همین گرده پاک 2 کیلومتر مقبول میتونم چای دو بر پاک میگشتم حسابم آروم میشد ورزشم به من میشد اندامم برابر شده چهرم شفاف شده گفته خوارتو مقبولی هم بشد یاری عجب تصمیم نپرسیدی که اعصاب خرابی ها چی وقت میشد چی وقت رستی اعصاب تو خراب میشد به داخل خونه میشدم خوارک تو جلوی روی هم از بعدی نه به شرطی حال خونه میگم از بسه که تنبل نبود ظرف و کاسه و بسته هم بم رو اوپین و برو تا ظرف شوپته طرف از این سعی میکردم لبا خور میجویدم خب خدا چی بگم حال یک چیزی بگم این هم یک چیزی میگه پس گفتم بیتره به موقعی اعصاب خرابی اگر انسان بتونه همین راه به پیش بگیره بیترین چیزی هم هست هم ورزش میشه هم اعصاب تو آروم میشه هم اندام تو برابر میشه هم چهره تو شفاف میشه پس چی بیتره که ما و شما موقعی که اعصاب خرابیم همین روش ورزش به پیش بگیریم دنیا گل و گلستان میشه راست میگی حالا راست بپرسی دو ماد من خود خانواده جنگ کردم همین که بیامدم رو به خونه شما عجب نظری به من دادی آنه طبیعت گیره شورمه اگه نتیجه خوبی نگرفتی باز هرچی خستی بکن خسیر بیره تو همین کار بکن گفتی خوار اگه نتیجه نگرفتی بیا از دومات خوب پرس خب پس دیگه من هر وقت که اعصاب خراب میشه میده برم پیاده روی بکنم صحیح و سالم میمونم شکم من بیا از کلون شده خوشیر بیره آمالی من به من یک ماه حساب کردم فکر 60 کیلومتر من راه رفتم فکر کن از اینجا تا زندجان اون طرف ترم از زندجان خب چقدر به بدن مفیده این پیاده روی آمالی پیش دکتر شما میریم میگه مشکل دارم میگه پیاده روی کن ورزش بیترین ورزش پیاده رویه برای انسان پس از این بیتره که همین کوچکترین اوقات تلخی میفه اصلا صدا خو نکر همه مغز چیزی میبینی به جلو رو تو رخته و پاشوندیه کلی خو خراب نکن اولا با مو که تو بیروشی خانم تمخور جمع میکنه میفهمه که همین مرد همین لحظه به من چی نگو باشه که اینا جمع کنم ولی برو تاش بس خونه خوار پسک کن با خدا گل و گلستان شد هیچ چی نگفت گفتم از اینکه من بگم چیزی بگم او چیزی بگه اوقات از این تلخش از من چه نمیگفت بزنم قرار کده کمشاخ باق کردم برفتم همین هم دمی هم که من نیوم اصلا از این راحت فکر میکنه پیش وجدان خو فکر میکنه پیش همه چی خو فکر میکنه بس خلاص میگه همین شو خو به چیزی نگو ان کلی خو خراب نکرد و خست برا بیرو شد باشه که من کارا خو بکنم
تو همین کارو بکن. تو 1 هفته امتحان کن، اگه نتیجه خوب نگرفتی بیا بگو 2 ماه این موضوعی که تو گفتی اصلا به درد نمیخوره. راست میگی.